مشروعی خبرها در پی یک انفجار مهیب در یک مسجد در ولایت کندوز تعداد زیادی از افراد ملکی کشته و یا زخمی شده است. این انفجار در جریان نماز جمعه و در یک مسجد مربوط به شیعیان در سیدآباد از مربوطات شهر کندوز رخ داده است. تاکنون آمارهای دقیق از تلفات این انفجار به دست نیست، اما آمارهای تایید نشده میرساند که در این انفجار بیش از 100 تن کشته و یا زخمی شدند. ذبیح الله مجاهد سخنگوی امارت اسلامی و معین وزارت اطلاعات و فرهنگ در یک اعلامیه بر رسانه ها گفته است که نیروهای نظامی برای بررسی این رویداد موظف شدند. تاکنون هیچ گروه مسئولیت این انفجار را بر عهده نگرفته است و نوعیت انفجار نیز مشخص نیست. پس از به قدرت رسیدن امارت اسلامی در کشور، این دومین انفجار خونین و نخستین انفجار در اماکن دینی در کشور است. یو نیمه بجه شوخه نو د سیدآباد جمعه د اهل تشریع جمعه ده چې دلته په یو نیمه بجه د انفجار سوی دی تقریبا داسې لس پنځلس دقیقو کې موږ دلته راورسېدلو نو ساحه مو کنټرول کړله نو انشاءالله په دې پورې څډېرې روانې دي چې انشاءالله عالمین به زر تر زره گرفتاره شي. روسیه در 20 اکتبر یعنی تا 12 روز دیگر نشست را در مورد افغانستان میزبانی میکند. زمیر کابلوف نماینده ویژه رئیس جمهور روسیه در امور افغانستان میگوید در این نشست نمایندگان کشورهای منطقه حضور خواهند داشت. نماینده ویژه رئیس جمهور روسیه جزئیات بیشتر در مورد این نشست مطرح نکرده است. مسکو در ماه مارچ سال روان میلادی هم میزبان یک نشست بین المللی درباره افغانستان بود. در این نشست روسیه، آمریکا، چین و پاکستان با نشر یک بیانیه مشترک از طرفها خواستند تا با توافق صلح متحد باشند. گزارش از قاسم عادلزاده. به تازگی زمیر کابلوف نماینده ویژه روسیه برای افغانستان از آغاز نشست در مورد افغانستان به میزبانی کشوری روسیه خبر داده است. آقای کابلوف این موضوع را روز پنجشنبه 15 میزان در گفتگو با رسانه‌های روسی مطرح نموده و افزوده است که این نشست با حضور نمایندگان کشورهای منطقه برگزار خواهد شد. آگاهان میگویند با توجه به تحولات اخیر و ایجاد خلأ قدرت در افغانستان ممکن است این نشست درباره شکل‌گیری یک حکومت همشمول و فراگیر که تمامی طرف‌های سیاسی و اقشار مختلف جامعه در آن مشارکت سیاسی داشته باشند برگزار شود. در اونجا هم مانند کنفرانس G20 خاص جهان از طالبا و بخاطر به دست آوردن مشروعیت بین‌المللی است که اونا باید اول مشروعیت ملی به دست بیارن، اجماع سیاسی، مشارکت سیاسی، تشکیل یک حکومت قانونی قابل قبول بر مردم افغانستان، حکومت معتدلی که حقوق بشر را مراعات کنه، حقوق زن و دخترها را مراعات کنه، حقوق تمام انسانها را مراعات کنند و در او تمام سیاسیون و شخصیت‌های ملی، علمی، اکادمیک و قومی افغانستان و خلاصه تمام اتباع افغانستان در او حکومت خود را ببینند. هرچند نماینده ویژه روسیه در امور افغانستان درباره این نشست جزئیات ارائه نکرده و نگفته است که چه موضوعات و مسائلی در این نشست مورد بحث قرار خواهد گرفت، اما گمان از اینها بر این است که در این نشست روی روابط متقابل کشورهای جهان با افغانستان و تشکیل یک حکومت قانونی در افغانستان رای زنی صورت گیرد. برخی دیگر این نشست را یک فرصت خوب برای شکلگیری یک حکومت قوی و فراهم شدن زمینه همکاری کشورهای جهان با افغانستان عنوان می کنند. دا یو ډېر ښه فرصت او ډېر ښه چانس او ډېر ښه اثر کوي که چیرې د افغانستان اوسنی دولت یو قوي اجنډا ولري، ښه اغزي موقع وکړی سي، ښه ډیالوګ جوړ کړي او سره له اوسه لابي لپاره سیستم او پروګرامونه جوړ کړي، د افغانستان د پېژندنې دپاره په رسمیت پېژندنې د دولت او همداسې د مرستو دپاره او د اړیکو دپاره به ډېر مؤثر او مفید واقع سي. پیش از این مسئولان در امارت اسلامی هم به رسانه‌های روسیه گفته بود منتظر دعوتنامه‌ای از روسیه برای سفر به مسکو هستند. این در حالی است که ایران نیز از نشست وزیران خارجه کشورهای همسایه افغانستان درباره این کشور خبر داده است. وزیر خارجه ایران در جریان هفته گذشته بعد از دیدار با سرگی لاوروف، وزیر خارجه روسیه گفته است ایران تلاش می‌کند که به زودی نشست وزیران خارجه کشورهای همسایه افغانستان به شمول روسیه را دایر کند. این سومین نشستی است که مسکو درباره افغانستان میزبانی میکند. سرپرست وزارت امور خارجه در دیدار با وزیر خارجه ازبکستان وعده داده است که وضعیت در افغانستان به حالت عادی برمیگردد.
وزیر خارجه ازبکستان در این دیدار اعلام کرده است که آماده همکاری با افغانستان است و حکومت امارات اسلامی به زودی جایگاه قوی خود را در جامعه بین المللی پیدا خواهد کرد. از سوی هم آگاهان سیاسی میگویند تا زمانی که امارات اسلامی به حقوق و آزادی‌های زنان، حقوق بشر و حقوق اقوام و اقلیت‌ها توجه نکند، بعید است که جامعه جهانی روابط خود با افغانستان را عادی بسازد. امیرخان متقی سرپرست وزارت خارجه امارات اسلامی روز پنجشنبه با عبدالعزیز کاملوف وزیر خارجه ازبکستان در کابل دیدار کرد. او در این دیدار به همتای ازبکی خود اطمینان داده است که افغانستان بعد از تحولات اخیر در حال برگشتن به وضعیت عادی خود می باشد. غواړو چې په اقتصاد په برخه کې اقتصادي پروژو ته وده ورکړو او ډېر زر به انشاءالله ځینې پروژو باندې کار هم شروع شي. د ازبکستان دوست هیواد د افغانستان د اسلامي امارت سره ډېرې ښې اړیکې لري او نوی اسلامی حکومت سره دی خو همکاری و ژمنه لري. در این دیدار وزیر خارجه ازبکستان ابراز امیدواری کرده است که امارت اسلامی افغانستان به زودی جایگاه قوی خود را در جهان پیدا کند. آقای کاملوف اطمینان داده است که کشورش به تعهد خیش در بخش‌های ترانزیت، انرژی و تجارت با افغانستان پابند است. ازبکستان دیلیگاسیاسی بوگون موقت حکومتنه، رهبرلرمنن، حکومت اعضالرمنن اوچوراشولارده o'tkazdi. Bu uchrashuvlarni kun tartibida ko'p masalalar muhokama qilindi. Avvalambor biz afg'on birodarlarimizdan kuchli va aniq kafolatlarni oldik. Hech qachon Afg'oniston zaminidan با گذشت دو ماه از تسلط امارات اسلامی بر کابل تا کنون هیچ کشور حکومت امارات اسلامی را به رسمیت نشناختند. بحث حفظ حقوق و آزادی های زنان، حقوق بشر، آزادی های مذاهب، حضور اقوام و جریان‌های سیاسی در حکومت امارت اسلامی از مواردی هستند که جامعه جهانی بارها از سران امارت اسلامی خواهان آن گردیده و تحقق این موارد می‌تواند جایگاه حکومت نزد جامعه جهانی را بالا ببرد. جهان از طالبان می‌خواهند که حقوق بشر را مراعات کنند، حقوق تمام اقوام افغانستان، مذاهب افغانستان، زنان و مردان افغانستان را مراعات کنند، برای زنها حق تحصیل، حق کار داده شود و همچنان مشارکت سیاسی باید باشد. تمام جریان‌های سیاسی و اعضا و تمام اقوام افغانستان در قدرت باید سهم داده شود. ازبکستان همسایه شمالی افغانستان با داشتن نزدیک به 30 میلیون جمعیت مقتدرترین قدرت نظامی در آسیای میانه به شمار می رود. این کشور گفته که طالبان را به رسمیت نمی شناسد اما روابط نیک با آنها خواهد داشت. نماز عبادی و سیاسی جمعه این هفته در مساجد و تکایای شهر کابل و ولایات برگزار شد. خطیبان و امامان جمعه در خطبه های ارشادیشان ضمن دعوت مردم به تقوا و پرهیزگاری در راه خداوند در مورد وضعیت موجود سیاسی و اجتماعی نیز صحبت کردند. خطیبان جمعه وضعیت فقر و بیکاری را در کشور رقتبار خوانده و از رهبران امارات اسلامی می‌خواهند تا زمینه کسب و کار را برای شهروندان فراهم سازند. نماز عبادی و سیاسی جمعه این هفته نیز در مساجد و مصلاهای شهر کابل و ولایت با حضور گسترده نمازگزاران برگزار شد. خطیبان و امامان جمعه ضمن دعوت مردم به تقوا و پرهیزگاری در راه خداوند مردم را به وحدت و همپذیری دعوت نمودند. مسلمان ها اگر چنان که آسیبی را هم تا به حال دیده از ناحیه نفاق بوده و دشمن هم همیشه بر نفاق تأکید و تلاش میکند، بر ماست که حربه های دشمن را نقش بر آب کنیم و ما با حربه وحدت وارد بشویم. پس از تحولات اخیر سیاسی، مشکلات زیادی از جمله فقر و بیکاری دامنگیری مردم شده و شهروندان را در شرایط سخت اقتصادی قرار دادند. امامان جمعه از رهبران امارات اسلامی می‌خواهند تا هرچی عاجل زمینه کسب و کار را به شهروندان فراهم نموده تا جوانان مجبور به فرار از کشور نشوند. از یک طرف زمستان سرد پیش رو، از یک طرف نرخ مواد خور اولیه به اوج گرانی خود رسیده، از یک طرف کار و شغل برای مردم نیست. وقتی مردم درآمد نداشته باشه، روز 50 افغانی کسی درآمد نداشته باشه.
تأمین امنیت، عدالت اجتماعی، حفظ آزادی های اقوام، مذاهب و اقلیت های قومی و محدود بودن دانشگاه های دولتی و نهادهای اکادمی از دیگر مواردی هستند که امامان جمعه روی برآورده شدن آن از سوی امارت اسلامی تاکید نمودند. حق و حقوق مردم در عرصه های مختلف باید بجا و ادا گردد تا کسی از حقش محروم نباشد. جوانان ما در شرایط فعلی متاسفانه در یک سردرگمی بسیار مفرط به سر می‌برند. باید رهبران امارت اسلامی در این زمینه دست جوانان ما را بگیرند. در سال جاری هزاران تن در پی جنگ و ناامنی و خشکسالی از خانه هایشان آواره و بیجا شدند. این افراد در وضعیت بدی قرار دارند و با فقر شدید اقتصادی دست و پنجه نرم می کنند. امامان جمعه از امدادگران ملی و بین المللی می خواهند که در این شرایط بحرانی به مردم افغانستان کمک کنند. سرپرست وزارت معارف میگوید که پس از این آموزگاران زن اجازه تدریس در صنف‌های پسران جوان و آموزگاران مرد اجازه تدریس در صنف‌های دانش آموزان جوان دختر را نخواهد داشت. نورالله منیر این موضوع را در دیدار با عمر عبدی، معاون اجرایی اداره حمایت از کودکان سازمان ملل متحد یا یونیسف در کابل مطرح کرده است. در همین حال شماری از آموزگاران تطبیق این طرح را ناممکن خوانده، میگویند شمار زیادی از آموزگاران در مکاتب را زنان شکل می‌دهد و در صورت عمل شدن این طرح با کمبود جدی آموزگار مواجه خواهند شد. برخی از دانش آموزان دختر اما با بازگشایی مکاتب برایشان تاکید دارند. شماری از آموزگاران از نشر خبرنامه‌ای که از سوی وزارت معارف به نشر رسیده است ابراز نگرانی می‌کنند. وزارت معارف در این خبرنامه گفته است که دختران دانش آموز را هیچ آموزگار مرد و پسران دانش آموز را هیچ آموزگار زن نخواهد آموزش داد. آنان میگویند که با عملی شدن این طرح مکاتب با کمبود معلم روبرو خواهد شد و با جدا سازی آموزگاران نمیتوان یک نظام آموزشی کامل را دارا بود. قانونی را که امارت اسلامی ایجاد کرده، این که اساتید خانم نمیتونن در طبقه او ذکور تدریس بکنه، این واقعا جای نگرانی هست، چون در بخش اساتید ما استادهای ذکور خیلی کم داریم و کمبود اساتید مکاتب با جایگزین کردن خانم ها پورا شده، ولی الان با به وجود آمدن همچین وضعیتی اساتید خانم دیگه نمیتونن در مکاتب ذکور تدریس بکنه. این واقعا فاجعه فکر میکنم، چون زمانی که در یک مکتب استاد وجود نداشته باشه پس سرنوشت شاگردان چی میشه؟ اکثریت ذکور علاقه نمیگیرن به وظیفه معلمی، چون اون مسئولیت تکافوی فامیل که دوش به عهده از اونا هست، او را از طریق معاش معلمی نمیتونن تکافو بکنن و زمینه هم برشان مساعد است، اکثریت به شغل آزاد رو میارن. ما نمیتونیم با یک قشر که امو ایده و امو کارهایی را که میخواییم پیاده کنیم، نمیتونیم با یک قشر او را پیاده کنیم. معلمان خانم نسبت به معلمان آقا بسیار بسیار زیاد مهربان هستند، خصوص در بخش اصول صنفی که ما نیازمندی از یار خیلی زیاد میبینیم و اگر ما بیاییم حذف کنیم و جدا جدا بسازیم، یعنی اگر وضعیت به منوال ادامه پیدا بکنه، ما یک آموزش معیاری و سالم را برتون گفته میتونیم که در جامعه نخواهیم داشت. سرپرست وزارت معارف همچنان افزوده است که امارت اسلامی در تلاش است تا صنف‌های جداگانه برای دختران دانش آموز را ایجاد کند. با این حال آموزگاران میگویند که مکاتب دخترانه و پسرانه از دیر زمانی است که جدا بوده و این امر نمیتواند بهانه‌ای برای بسته نگه داشتن دروازه های مکاتب بر روی دختران باشد. آنان میافزایند که تحولات اخیر در کشور باعث به وجود آمدن مشکلات اقتصادی زیادی برای آموزگاران بوده است. یک مثلا مکتب خود ما هیچ مشکلی نداریم، امزی مکتب ما یک مکتب دختران است، تا شش صنفای مختلف داریم، ما موضوع به بعد صنفای موجود است، برای ما هیچ مشکل نیست. ما باید مکتب ها شروع میکردم، هم شاگرد هم سر درس میماد، هم از نگاه اقتصاد به ما ضرر وارد نمیشد، هم از نگاه روح روان شاگرد ها ضرر وارد نمیشد. در تمام سا...
سالهای گذشته هم دخترها و پسرها اگر با هم بودن شیفت صبح دخترها بودن، شیفت بعد از ظهر بچه‌ها بودن، کدام مشکلی پیش نیامده؟ شاید اصلا از مکاتب گزارشی در تمام سالها نرسیده باشه به معارف که کدام خطایی، خبت خطایی از کودکان، دختران، پسران، نوجوان سر زده باشه. خب این تحولات و همچنان کرونا باعث شده که برای استاد خیلی ضربه اقتصادی زیاد بزنه. واقعا مشکلات فراوان برای همه، مخصوصا برای خانواده‌ای که مثلا در مکتب‌های شخصی درس می‌خوانن، اینو به وجود آوردن. همچنان دانش آموزان دختر از باز نشدن دروازه‌های مکاتب ابراز نگرانی می‌کنند و می‌گویند که آینده آنان در حالت نامعلوم قرار دارد. این دانش آموزان از امارت اسلامی خواهان توجه به آموزش دختران بوده و می‌افزایند که دختران نیز حق تعلیم و تحصیل را دارند. ما بسیار نگران هستیم و ناامید هم هستیم و نمی‌فهم مکتبای ما شروع خواهد شد یا نشد. ما بعد از اینکه امتحان چهار ماه دادیم و نتیجه ما هم حتی معلوم نشد و مکتبای و صنف‌های پایین‌تر از 6 شروع شده و از صنف 7 تا 12 تا 9 شروع نشده، با وجودی که طالبان وعده‌های دادن و گفتند که ما مکتبا رو به زودی شروع خواهد کردیم، ولی ما امیدوار هستیم که به وعده‌هایشان عمل کنند. اگر مکتبا شروع شد که شاید دوباره شاگردا پس روحی خود بگیره و امیدشان نشه، ولی اگر همینطور پیش بره و امارت اسلامی فکری به حال شاگردا نکنه، شاید همگی ناامید شوه و اصلا کسی برای درس خواندن نیاید. این در حالی است که با گذشت 19 روز از آغاز مکاتب در کشور و دختران دانش آموز بالاتر از صنف ششم هنوز اجازه رفتن به مکاتب از سوی وزارت معارف داده نشده است. افزون بر این، محدودیت هایی در بخش های مختلف بر زنان وضع گردیده است. کار ساختمانی تمامی پروژه های انکشافی که در زمان حکومت قبلی جریان داشت اکنون متوقف است. مسئولان امارات اسلامی میگویند در تلاش است تا هزینه مالی این پروژه ها تامین و کار پروژه های نیمه کاره را مجددا آغاز کنند. آگاهان اقتصادی اما توقف کار پروژه های انکشافی را بر اقتصاد کشور زیانبار میدانند. آنان میگویند که حکومت باید برای آغاز کار پروژه های انکشافی تلاش کنند. کار پروژه های انکشافی که در ولایت های مختلف در جریان بود، با سقوط حکومت اشرف غنی و روی کار آمدن حکومت امارت اسلامی به حالت تعلیق در آمدند. امارت اسلامی اما میگوید هزینه مالی این پروژه ها را تامین و این پروژه ها را تکمیل خواهند کرد. پروژه که مربوط حکومت پیشین بود، کارشان فعلا در مجموع استاد است، چون اکثریت از اونها را دونرها تمویل میکردن، بانک های مختلف تمویل میکردن و قراره که شما خبر دارین تمام کمک‌های از اونا سسپند است یا معلق است تا زمانی که وضعیت روشن شود و اونا کارشان اجالتاً متوقف است. ولی ما تصمیم داریم که به هر قیمت شود امکانات مالیش پیدا کنیم و او پروژه را تکمیل می‌سازیم، در هیچ شک وجود ندارد. با تعلیق در آمدن تمامی پروژه های انکشافی، نگرانی ها از افزایش ناداری و بیکاری در کشور را برانگیخته است. آگاهان اقتصادی توقف کار پروژه های انکشافی را بر اقتصاد کشور زیانبار می دانند و می گویند که در اوضاع کنونی برای جلوگیری از بدتر شدن اوضاع اقتصادی و کاهش نگرانی های مردم نیاز است تا پروژه های انکشافی عملی شود. بخش کلان از پروژه های اجرایی در افغانستان بودجهشان پرداخت نشده و اونا عملا نمیتونن به کارمندای خود پولهای حتی گذشته را، معاشات گذشتهشان را پرداخت کنه. با توجه به میزان افرادی که در این پروژه ها مشغول به کار بود و فعلا بیکار شده و از طرف دیگر اینا از طریق معاشی که دریافت میکردن خیلی پسنداز زیادی ندارن، ما میتونیم بگوییم که اینا کلشان پسان به خیلی از بیکارا و فقر سیاه افزوده میشه که میتونه فاجعه بشری رو به همراه داشته باشه. قبل از این هزینه پروژه های انکشافی از سوی دونرها و بانک جهانی تمویل میشد، اما با به قدرت رسیدن امارت اسلامی این کمک ها به افغانستان قطع شد و کار پروژه های انکشافی نیز به حالت تعلیق درآمد. شماری از بانوان در ولایت ننگرهار نسبت به آنچه نامعلوم بودن سرنوشت زنان در کشور عنوان می کنند ابراز نگرانی کرده و تأکید دارند که دستاوردهای زنان در دو دهه اخیر نباید به فراموشی سپرده شود. با باور این زنان، شمار زیادی از زنان نانآور خانواده هایشان بودند و اکنون با بیکار شدنشان با مشکلات جدی روبروند. این بانوان از سران امارت اسلامی میخواهند تا در چارچوب شریعت اسلام زمینه حضور و کار در ادارات دولتی را برای زنان فراهم سازند.
در اینجا در ولایت ننگرهار شمار زیادی از بانوان که قبلاً در ادارات دولتی ایفای وظیفه می کردند و نان‌آور خانواده هایشان بودند، نسبت به آنچه ناروشن بودن سرنوشتشان می خوانند، ابراز نگرانی کرده و می گویند این قشر در جامعه در حاشیه رانده شده است. می‌دانم که یک تحول بسیار فعالانه در دولت ما وجود آمد و خانم‌ها هزی در قسمت حاشیه قرار گرفتند. فتان عزیز رئیس اسبق امور زنان ننگرهار میگوید در طی دو دهه گذشته زنان کشور دستاوردهای فراوانی را کسب کرده بودند و می توانستند برای رشد اقتصاد خانواده هایشان در کنار مردان جامعه سهم بگیرند. او از سران امارت اسلامی می خواهد تا بار دیگر به زنان اجازه آموزش و کار در نهادهای دولتی را فراهم سازد. زحمت هایی که خانم ها در این طول 20 سال کشیدن در هر بخش، در بخش تعلیمی، صحی، اقتصادی، فرهنگی، امروز که یا از حقشان محروم میشه، واقعا مایوس کننده برای تمام خانم ها هستن و خانم های افغانستان زیادتر. باید دولت نظام امروزی باید به خاطر از اینکه سرنوشتشان تعیین شوه و نیم پیکر از این جامعه هستن، باید برشان یک راه حل پیدا شد. به باور رئیس پیشین امور زنان ننگرهار، شماری از بانوان که نان‌آور خانواده هایشان بودند اکنون در وضعیت نامناسب قرار دارند. افغانستان در چند دهه جنگ بوده، همیشه خانم ها منتظر شده، اولادشان، شوهرشان و یا برادرشان از بین رفته و سرپرست فامیل ندارند. یگانه در هر 100 فامیلی که ما سعی کنیم تقریبا 40 فامیل از او سرپرسته هستند و یگانه نان‌آور از او خود از این فامیل می باشد که باید حق حقوقشان برشان داده شود، سرنوشتشان معلوم شود تا بتانند مصدر خدمت برای خود و فامیل و جامعه شود. این گفته ها در حالی مطرح می گردد که وزارت معارف تا کنون برای دختران دانش آموز بالاتر از صنف ششم اجازه حضور به مکاتب را ندادند و مسئولان امارت اسلامی می گویند در حال تهیه طرحی است که بتواند زمینه حضور دختران به مکاتب را مساعد سازد.